حالت خوبه؟ مناطق شما این مرکزی و بخشی از سرزمین‌های غربی سرزمین‌های اقوام غیر پشتون است. اسلامی میگوید که باید یک راه حل سیاسی پایدار و مشکل افغانستان جستجو شود تا ثبات در این کشور برقرار گردد. وزیر خارجه عربستان سعودی در این نشست میگوید که مشکل اقتصادی در افغانستان در کنار اتفاق بین افغان‌ها و جلوگیری از مداخلت‌های بیرونی پس راه‌های تامین امنیت در کشورند. عربستان سعودی پس از دریافت نتایج این نشست کمک‌های دیدنش را به افغانستان گزارش خواهد داد. این کشورها کلی دیوانه نیست که آمده یک پاکستانی اکثرشان کلابانه. صندوق هم گفت که نفر موظف میکنیم بره در افغانستان بشین آفیس کمک کنه. این پاکستانی که میخواست که مرا بتین حال سرپرست وزارت خارجه افغانستان میگوید که امارت اسلامی اما در میان پرچم‌های کشورها اما یک مقدار کیفی و سواسی از این کیفیت سواسی در ایمان اقتصادی هیچ راهی نتوانستند قدم مؤثری برای حل مشکلات در مناطق اسلامی بردارد. روشنترین نمونه‌اش قضیه کشورهای تقسیم هستند. یک ایرانی با ایالات متحده نشست اویسی در ایده من نشست برخواستن از میان کشورهای اسلامی و خاطر ادعاها و نگرانی‌هایی که کشورهای دیگر او ادعاها نراسد افغانستان دارند او می‌خواهند این نیست کشورهای انتقال این و او آیسی او ما می‌بینم دیگر که می‌را با او آیلو ترتیب بکنیم که ما عمل نمی‌کنم. متأسفانه وقتی سازمان کنفرانسی اسلامی همکاری اسلامی و یک سازمان بی‌نظر تبدیل شده نه کننده نه عملی. همون بود که در اون زمان همین رهبر